از اونجایی که این انقلاب و اعتراضات خیابانی در ایران هسته اصلیش موضوع حقوق بشره، این حرکت مستقیم در برابر 40 سال ظلم رژیم جمهوری اسلامی محسوب میشه. ریشه این اعتراضات مسئله محدودیت آزادی گروه‌های به حاشیه رانده شده و افراد رنج دیده از خشونت و توحشه، چیزی که فقط به مرزهای ایران محدود نمیشه و یک بحث حقوق بشری در سطح جهانیه. این هم باعث میشه حمایت از روند اعتراضات به طور تصاعدی افزایش پیدا کنه. ما در ایران در جستجوی عدالت انسانی و آزادی و برابری هستیم که دیگر دختران مجبور نباشن در سایه زندگی کنن. در دنیای مملو از برابری، آزادی برای اقلیت‌های قومی و مذهبی و عاری از خشونت برای گروه‌های به حاشیه رانده شده بتونن زندگی کنن. این اتفاقیه که در دنیا انعکاس پیدا کرده و مسیر آزادی مردم جهان رو تعیین کرده. ما می‌خوایم زنان ایرانی نیز آزاد بشن. این همون چیزیه که مسیر مبارزه رو مشخص می‌کنه. بنابراین خیزش از ایران شروع شده، اما مطمئناً محدود به ایران نیست. وقتی حقوق بشر در یک منطقه پیش بره، در واقع در سراسر جهان داره پیش میره. در مرحله بعد ما به حقوق زنان افغانستانی میپردازیم. دختران افغانستانی را آزاد میکنیم و اونا را به مدرسه برمیگردونیم. یا به عربستان سعودی میریم، قوانین سرپرستی مردان را حذف میکنیم، ختنه زنان را که 200 میلیون زن و دختر قربانی اون میشن و ریشه‌کن میکنیم، ادامه میدیم تا راهی برای رفتن باقی نمونه، تا زمانی که رهایی در همه جا حاصل بشه. بنابراین این اعتراض ها جز لاینفک پیشبرد حقوق بشر و عدالت اجتماعی که از ایران شروع شده و پیش خواهد رفت. میدونید که ما 4 دهه بربریت رو در جمهوری اسلامی دیدیم. ما شاهد این همه مرگ و میر و ویرانی و این همه خشونت بودیم. درسته که خشونت همیشه وجود داشته، اما تحمل اونم حدی داره. حالا تا جایی که میتونیم پیش میریم. این اعتراض‌ها گواهی بر این واقعیته که حکومتی که در زن ستیزی، خشونت، تبعیض و خصومت علیه مردمش غوطه‌وره، نمیتونه برای همیشه زنده بمونه. اگه حکومت از حقوق اساسی بشر دفاع نکنه، مجبور به فروپاشیه. اشاره کردید که 10 سال پیش و همینطور پارسال به ایران سفر کردید. به هر حال شما در کشور آزاد زندگی میکنید. میخوام ازتون بپرسم که اولین تجربتون موقعی که وارد ایران شدید و دیدید که مردم 2 زندگی متفاوت دارن، بسیاری از زنان در داخل خونه ها بی حجاب هستن، بیرون که میرن مجبورن حجاب بر سر بکنن، واکنشتون چه بود؟ میدونید که 10 سال پیش من کودک بودم و درک سیاسی از جهان نداشتم، اما الان به اندازه کافی شانس درک این موضوع رو دارم. وقتی تابستون امسال به ایران رفتم، متوجه شدم که شاید هیچ کسی زندگی عادی و واقعی در جامعه نداره. خانمایی که تو هواپیما بودن قبل از ورود هواپیما شروع به پوشیدن حجاب کردن، دیگه نمیشد اونا رو از هم تشخیص داد. برای من این نشون دهنده عدم استقلال بود، نداشتن اراده آزاد برای اینکه احساس کنم که خودم هستم. من با اون حجاب اجباری مبهوس شده بودم و چاره‌ای جز قبول حجاب اجباری نداشتم. چرا که اگه میخواستم اون قوانین تحمیلی حکومت رو زیر پا بذارم، با برخورد گشت ارشاد مواجه میشدم و بدون شک در معرض خشونت و شکنجه و زندان بودم. به طور باور نکردنی احساس میکردم بازیگر یه تئاتری هستم که باید برای حکومت نقش بازی کنم. نقش زنی محجبه در حالی که نمیخواستم حجاب داشته باشم. این واقعیت کاملا متفاوت با ایالات متحده است. جایی که من به آزادی اون عادت کردم، جایی که عادت دارم موامو فقط در جایی که خودم میخوام بپوشونم، در حالی که خواهرانم در ایران با حجاب اجباری در بند هستن. حالا این اعتراضات در ایران برای همین حجاب اجباریه. این اعتراضات بسیار بیشتر از یک نمایشه. ما قوی ترین ابزاری رو که سرکوبگران 4 دهه برای فشار بر روی زنان و دختران استفاده میکنن از بین میبریم. چرا که در جمهوری اسلامی زنها حتی کمتر از شهروندان درجه 2 محسوب میشن. میدونید که یک ویدئویی از شما منتشر شده که بسیار هم الان در شبکه‌های اجتماعی دست به دست میچرخه و در اون شما علیه جمهوری اسلامی شعار میدید و این توجه بسیاری از ایرانی‌ها رو جلب کرده به خاطر حمایت عیانی که پدرتون همیشه از جمهوری اسلامی میکنه. خود ایشون قبلا مهمان برنامه من هم بوده،
چطور میبینید این رو که شما اینقدر سیاستتون و اینقدر نظراتتون با پدرتون متفاوته؟ شما میدونید که این اعتراضات در اصل درباره استقلال و حق انتخابه. من این استقلال و حق انتخاب خودم رو دارم. همه باید این حق رو داشته باشن. آزادی نباید در دستان سفت و سخت یک حکومت مرد سالار باشه. با هر شکل و ترتیبی همه حق آزادی برای خودشون رو محفوظ میدونن. هر کس این حق رو داره که بر اساس نگرش خودش لباس بپوشه، شیوه زندگی کردنش طوری باشه که خودش دوست داره. همونطور که گفتم من در آمریکا بزرگ شدم. سال چهارم دانشگاه هستم، در رشته علوم سیاسی، زیر شاخه تحصیلی مطالعات زنان و عدالت است. من زندگیمو وقف فعالیت برای حقوق بشر در ایران خواهم کرد. اعتراضات مردم ایران مستقله. این چیزیه که من شدیداً به اون اعتقاد دارم. بنابراین نگاه سیاسی من متعلق به منه و نگاه سیاسی پدرم متعلق به اونه. چیزی که من خیلی به اون توجه نمی کنم. اما به همین دلیله که ماندن در این راه برای من بسیار مهمه. میخوام به اعتقاداتم وفادار باشم. به اعتراضات بپیوندم و در مورد آزادی زنان و دختران بنویسم. این بهترین کاری که میتونم در رابطه با هویت سیاسی خودم برای مردم و پیشرفت زنان و دخترانی که همه مستحق آزادی هستن انجام بدم. میشه فهمید که بسیاری از کسانی که منفعت میبرن از نظام جمهوری اسلامی در داخل همون سیستم ازش حمایت بکنن، اما برای خود من همیشه سوال هست کسانی که در بیرون در دنیای آزاد زندگی میکنن چطور هستش که بعضی از اونها هم در یک کشور آزاد که ارزشش کاملا متفاوت با جمهوری اسلامی همچنان از این حکومت حمایت میکنن؟ بله، این سوال خیلی خوبیه. من نمیتونم در مورد نگاه سیاسی هیچ کس به جز خودم توضیح بدم. بسیاری نگرش سیاسی خود را که دهه هاست با آن روبرو هستن باور دارن. شما میدونید که خیلی احتمالاً ایران بزرگ شدن، به همین دلیل هم نسبت به جمهوری اسلامی بیشتر توجه دارن. این افراد کسانی هستن که در حالی که دارن مبارزه میکنن و تفکر حمایتیشون از جمهوری اسلامی در حال زواله، اما از رژیم حمایت میکنن. این به ما میگه که این نگاه‌های سیاسی لزوماً معتبر نیستن، چرا که ممکنه از جمهوری اسلامی حمایت کنن اما حامی کشورشون نباشن. توضیح در مورد ریشه سیاسی نگرش این افراد رو من لزوماً نمیتونم پاسخ بدم، اما میتونم به شما بگم مقابله با زور به اشکال مختلف شکل میگیره. پس میتونم به حامیان سرسخت جمهوری اسلامی بگم شما امروز در محاصره مردم هستین. این یعنی سیاست‌هایی که ریشه در خشونت دارن معتبر نیستن و نمیتونن برای دراز مدت ادامه پیدا کنند. میدونم که ایرانیان زیادی در خارج هستن که مخالف جدی جمهوری اسلامی هن، اما برای اینکه بالاخره میخوان به ایران سفر بکنن تابستانی، عید نوروزی، معمولا خیلی عیان در مخالفت با جمهوری اسلامی صحبت نمی کنن. شما خودتونم گفتید دوبار به ایران رفتید، احتمالا میدونید الان بعد از این صحبتهایی که کردید شانس ایران رفتنتون بسیار کمتر میشه. چه چیزی باعث شد که تصمیم بگیرید که اینقدر عیان علیه جمهوری اسلامی صحبت کنید؟ I have lived in the US my whole life, right? Born and raised here, 21 years old. میدونی که من تمام عمرم در آمریکا زندگی کردم، اینجا متولد و بزرگ شدم، 21 سال حق آزادی داشتم. آزادی لباس پوشیدن، بازی فوتبال ببینم، هر جا دلم خواست بستنی بخورم، مجبور نیستم با تفکیک جنسیتی سر و کار داشته باشم. در حالی که یه دختر 21 ساله‌ای که در ایران زندگی می‌کنه، احتمالاً به حقوقش به عنوان یک زن علاقه زیادی داره. این به طور قابل توجهی دو شرایط متفاوته. او به دلیل موقعیت جغرافیش در یک وضعیت ناخوشاینده. این تقصیر زنان نیست یا من کاری انجام ندادم که مستحق این شرایط بهتر باشم. به نظر من این منصفانه نیست و خیلی مهمه که ما این امتیاز رو برای همه به رسمیت بشناسیم و هر کاری میتونیم بکنیم تا هر زن و دختر و گروه به حاشیه رانده شده ای از آزادی برخوردار باشه، آزادی که ما داریم. تاکید میکنم شخص دیگه نباید صرفاً به دلیل موقعیتی که توش هست از این حقوق محروم بشه. بله شما درست میگین. من احتمالاً نمیتونم دیگه به ایران برگردم، اما با صحبت کردن در مورد این موضوع به هر شکلی که باعث تقویت این اعتراضاته و همه ما باید به هر حال زمانی در سرنگونی این رژیم که غرق در بربریت و خشونت مشارکت کنیم.